کانال شاهتک راه اندازی شد. سلام بچه‌ها، من شهریار هستم از نورنبرگ آلمان. تصمیم گرفتیم این کانال شاهتک رو برای شما راه اندازی کنیم. کانال شاهتک رو تصمیم گرفتیم راه اندازی کنیم برای اینکه بتونیم برای شما اطلاعات رایگان رو به اشتراک بذاریم. در این کانال ما در خصوص برنامه‌نویسی وب ویدیوهایی رو ضبط خواهیم کرد، به صورت رایگان برای شما به اشتراک خواهیم گذاشت و همچنین اطلاعاتی در خصوص مهاجرت به آلمان، مهاجرت کاری به آلمان و اگر بتونیم مورد تحصیلی هم ویدیوهایی براش تهیه میکنیم. و همچنین ما در خصوص روزمرگی هایمون توی آلمان ویدیوهایی رو ضبط خواهیم کرد و اونا رو با شما به اشتراک خواهیم گذاشت. امیدوارم که از این ویدیوها لذت ببرید و براتون مفید باشه. اگر موضوعی هستش که ما باید برای اون ویدیو تهیه کنیم، حتما توی کامنت ها برای ما بنویسید و ما در اون خصوص حتما این ویدیوها رو تهیه خواهیم کرد. یادتون نره ویدیوها رو به اشتراک بذارید. اگر خوشتون اومد حتما لایک بزنید و دکمه آبونیرن رو این پایین فشار بدید. بیستان.